خالق هستی، باشگاه 5 صبحی ها، فصل 7، پارت 2. نویسنده رابین شارما، مترجم رضا اسکندری آذر، گوینده مریم سادات جمشیدی. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم لطفاً ما رو لایک و سابسکرایب کنید که از ویدیوهای بعدی ما جا نمونید. هنرمند حین خاراندن شکم شلوولش گفت خوشم آمد. بعد تکه شل شده از ناخن پایش را گرفت. آقای رایلی خیلی زود به این درک نایل شدند که برای رسیدن به مدارج متعالی نیاز به حمایت در سطح بالا دارند. ما ظرف این سالها به دوستان فوق‌العاده‌ای تبدیل شدیم. ما لذت‌های زیادی رو با هم تجربه کردیم، مثل ناهارهای 4 ساعته روی همین ساحل اختصاصی با سالاد پنیر، نخل، میگوی کبابی تازه و شراب اعلای فرانسوی. سخنران دستها را دراز کرد و کش و قوسی به بدنش داد. نگاهی به کوههای با عظمت انداخت و برای چند لحظه سکوت کرد و غمهای عمیقی رو با هم تجربه کردیم. مثل زمانی که دوستم بعد از جشن تولد 50 سالگیش به سرطان مبتلا شد. به نظر می اومد هر آنچه رو که یک نفر میتونه آرزوش رو داشته باشه توی این دنیا داره، اما بدون سلامتی متوجه شد که هیچ چیز نداره و همون موضوع دگرگونش کرد. میدونید سلامتی تاجیه روی سر انسان سالم که فقط افراد بیمار میتونن ببیننش. و به قول قدیمی ها وقتی ما جوانیم سلامتی رو فدای به دست آوردن ثروت میکنیم و وقتی پیر و عاقل میشیم متوجه میشیم چه چیزی بیشتر از همه اهمیت داره و اون وقت حاضریم ثروتمون رو فدا کنیم تا حتی شده برای یک روز سلامتیمون رو داشته باشیم. میدونید هیچ کس دوست نداره ثروتمندترین فرد توی قبرستون باشه. بعد ضمن خیره شدن به توریست هایی که حین مهمانی گرفتن روی قایق تفریحی سر و صدا راه انداخته بودن خیلی سریع اضافه کرد البته دوستم سرطان رو شکست داد. درست همونطور که در برابر هر چیزی که بخواد رویایش رو از بین ببره از خودش دفاع میکنه. استون مرد جالبیه، مثل یک برادر، دوستش دارم. خب ببینید واقعا از دیدنتون خوشحال شدم. خبر اومدنتون به هم رسیده بود. آقای رایلی خیلی هیجان دارن آنچه رو درباره رسیدن به حد اکثر بهره‌وری، حفظ عملکرد استثنایی و خلق زندگی مطلوبشون بهتون قول دادن از طریق ایجاد یک برنامه روتین صبحگاهی با شما در میون بذارن. خیلی خوشحالم که ایشون با یاد دادن آنچه بهشون یاد دادم دارن لطف و حکمت رو نشر میدن. مطمئنم از بینش و مدل‌های آموزشی که به زودی یاد خواهید گرفت خوشتون میاد. باشگاه 5 صبحی ها انقلابی در زندگی هر دوی شما ایجاد میکنه. میدونم به نظر عجیب و باور نکردنی میاد، اما قرار گرفتن در معرض متد شناسی که استون قراره بهتون یاد بده باعث بروز تغییرات چشمگیر در اعماق وجودتون میشه. حتی صرف قرار گرفتن در معرض این اطلاعات میتونه نیروی خاص رو در درونتون بیدار کنه. سخنران عینک شیکش رو روی چشم برگردان. در ضمن آقای رایلی ازم خواستن بهتون بگم که ظرف چند روز آینده اینجا رو مثل خونه خودتون بدونید. البته من رو زیاد نخواهید دید چون اغلب وقتم رو مشغول غواصی، قایقرانی و ماهیگیریم. ماهیگیری یکی از اون کارهاییه که خیلی به انجامش علاقه دارم.
من نه تنها برای مربیگری برای انسان بزرگ و مهربانی که قراره به زودی ملاقات کنید به موروث اومدم، بلکه برای تجدید قوا و فاصله گرفتن از دنیای پیچیدمون که پر از دشواری، اقتصاد آسیب دیده، صنایع اشباع شده و مشکلات زیست محیطی اینجا هستم. اینها فقط چند نمونه از مواردی هستند که سطح خلاقیت، انرژی، عملکرد و شادی ما رو کاهش میدن. معمولاً برای تجدید قوا و شارژ کردن خودم به اینجا میام. بهره‌وری ممتاز بدون تعطیلات آرام باعث تخلیه انرژی میشه. استراحت و بازیابی انرژی برای کسانی که به تعالی متعهدن نه یک امر تجملاتی بلکه یک الزامه. من این اصول رو برای سالها به مردم آموزش دادم. با این حال حتی خودم گاهی فراموش میکنم و بهاش رو در سمینار آخرم پرداختم. همونطور یاد گرفتم که تنهایی و دوری از سرگرمی‌های دیجیتال و ارتباطات مجازی بدون فکری که این روزها اغلب ساعات روز توده مردم رو پر میکنه باعث تقویت فرایند الهام گیری میشه و این رو هم بدونید که نبوغ ذاتی زمانی خودش رو به شما عرضه میکنه که در حالت لذت بردن از زندگی. ما زمانی ایده های متحول کننده زندگی رو به خودمون جذب میکنیم که آرام، آسوده و سرشار از لذتیم. این نقطه کوچک در اقیانوس هند کمک میکنه از نو به بهترین نسخه خودم دسترسی پیدا کنم. اینجا یک محل واقعی برای اعتکاف، دیدن زیبایی های حیرت آور و تغذیه عالیه با مردان مهربانی که هنوز دل و زبانشون یکیه. من واقعا شیفته موریسم و هنوز شگفتی لذت‌های کوچک زندگی رو به دیده تحسین نگاه میکنم. مثلا صرف غذا همراه خانواده، شنا کردن با دوستان و بعد یک وعده مرغ کبابی که از فروشگاه سوپریو میخریم و با یک قوطی فونیکس خنک میدیمش پایین. هنرمند پرسید فونیکس؟ سخنران جواب داد اون برند آبجوی جزیره موریسه و این هم بگم که همیشه موقع ترک کردن این جزیره 100 برابر قوی تر، چابکتر، متمرکزتر و پر انرژی تر از وقتی هم که اومدم. در زندگی روزمره‌ام خیلی سخت کار میکنم. امیدوارم حمل بر خودستایی نشه، اما خیلی به ارتقاء سطح آگاهی جامعه اهمیت میدم و از همین رو متعهدم که سهم خودم رو برای کاهش دادن طمع، نفرت و ناسازگاری درون انجام بدم. اومدن به اینجا من رو از نو می سازه و به چیزهایی که واقعا مهمن متصلم میکنه. بنابراین بعدش میتونم برگردم و به مردم دنیا خدمت کنم. میدونید ما برای مردم دنیا کار میکنیم. بگذاریم شما 2 نفر سعی کنید خوش بگذرونید. بسیار خوب. و باز هم بابت حرفهای مثبتتون و اینکه در سمینارم شرکت کردید تشکر میکنم. حرفاتون خیلی بیشتر از آنچه فکر کنید برام ارزش داره. همه میتونن منتقد باشن ولی مشوق بودن شهامت میخواد. تبدیل شدن به یک راهبر تأثیرگذار به این معنا نیست که با دیگران بدون احترام برخورد کنیم. امیدوارم راهبران بیشتری این عصر رو درک کنند. سخنران حین تکاندن شن از روی شلوارک استارتش گفت و راستی یه چیز دیگه. کارآفرین با لحنی محترمانه گفت بفرمایید لطفاً فردا صبح اینجا روی ساحل باشید. آموزشتون همون موقع شروع میشه. کارآفرین اعلام موافقت کرد. حتما چه ساعتی؟ جواب آمد 5 صبح. کنترل صبحت رو به دست بگیر تا زندگیت رو ارتقا بدی. دست به کار شوید. به تن داشت.
پاهایش برهنه بودند و صورتش به خوبی اصلاح شده بود، کاملا سرحال و روی فرم بود و تمام اینها در ترکیب با پوست برنزش باعث می شد جوانتر از 2 روز قبل در سالن سمینار به نظر برسه. یک کلاه بیسبال مشکی را هم برعکس گذاشته بود روی سرش. چشمهای سبزش هنوز به طرزی غیرعادی روشن بودند و لبخندش به شکل حیرت آوری تابناک بود. بله، همانطور که کارآفرین حس کرده بود، چیز بسیار خاصی در این مرد وجود داشت. کبوتر سفیدی بالای سر میلیاردر در پرواز بود. انگار تحت تاثیر جادو حدود 10 ثانیه در هوا معلق ماند و بعد پرواز کرد و رفت. می توانید تصور کنید؟ صحنه دست کمی از معجزه نداشت. میلیاردر با اشتیاق گفت اجازه بدید شما 2 نفر رو در آغوش بگیرم و بی آنکه منتظر جواب بماند دستهای بلندش را دور شانه کارآفرین و هنرمند حلقه کرد. متفکرانه گفت خدایا شما 2 نفر واقعا شهامت دارید. بله، شما به یک پیرمرد ژولیده اعتماد کردید، به یک غریبه. میدونم که اون روز ظاهرم مثل یک ولگرد بود. البته اینطور نیست که به ظاهرم اهمیت ندم، فقط اونقدرها برام مهم نیست که ظاهرم چطور باشه. و با صدای بلند به بیخیالی خودش خندید. دلم میخواد همه چیزم واقعی باشه، ساده و زیبا، کاملا اصیل. من رو به یاد این گفته قدیمی میندازه: پول زیاد آدمها رو تغییر نمیده، فقط همون چیزی رو که قبلا بودن بارزتر میکنه. میلیاردر نگاهی به اقیانوس انداخت و اجازه داد اشعه سپید دم روی بدنش پخش شود. چشمها را بست و نفس عمیقی فرو داد. خطوط شکم عضلانیش از روی تیشرت هم پیدا بود. بعد از جیب عقب شلوارکش یک گل در آورد. کارآفرین و هنرمند هیچ یک قبلا چنین گلی را ندیده بودند و عجیب اینکه به واسطه قرار گرفتن توی جیب میلیاردر آسیب ندیده بود. هینه بو کشیدن گلبرگ ها گفت گلها برای تمام کسانی که برای ساختن جادو در زندگی حرفه‌ای و شخصی عزمشون راسخه، اهمیت زیادی دارن. بگذاریم. خواستم به این نکته اشاره کنم که پدرم یک کشاورز بود. من در یک مزرعه بزرگ شدم و بعد به کالیفرنیای جنوبی نقل مکان کردم. ما ساده فکر می کردیم، ساده حرف می زدیم، ساده غذا می خوردیم و ساده زندگی می کردیم. می تونید یه پسر رو از دهات جدا کنید؟ هینه آن که نگاهش روی دریای پرشکوه قفل شده بود با اشتیاق وافر حرف میزد. کارآفرین و هنرمند صمیمانه از میلیاردر تشکر کردند. برایش شرح دادند که ماجراجوییشان تا بدین جای کار بسیار عالی بوده است و خالصانه به این موضوع اشاره کردند که جزیره و ساحل اختصاصی از تمام آنچه قبلا دیده‌اند زیباترند. میلیاردر حین زدن عینک آفتابی به چشم گفت برای خودش یک پا آرمان شهره، مگه نه؟ همه‌اش از لطف خداونده. از این بابت مطمئنم. خیلی خوشحالم که شما رفقا اینجایید. حین آنکه 3 نفری روی خط ساحل قدم می زدن، هنرمند پرسید پس پدرتون بودن که عادت بیدار شدن با آفتاب رو بهتون یاد دادن؟ خرچنگی روی ساحل به سرعت در حرکت بود و 3 پروانه بالای سرش اوج می گرفتند. در کمال حیرت آن 2 میلیاردر مثل درویشی در حال رقص سما شروع کرد دور خودش چرخیدن. حین چرخیدن فریاد زد باید روی پرده های اتاقت بنویسم: اگر سحرخیز نباشی در هیچ چیز پیشرفت نخواهی کرد. کارآفرین پرسید شما دارید
چه کار میکنید؟ این گفته نقض از ویلیام پیت ارل اولچتم نقل شده. به دلیلی نامعلوم لازم دیدم در این لحظه اون رو با شما در میون بذارم. خیلی خوب، اجازه بده سوالت رو درباره پدرم جواب بدم. جواب هم مثبت و هم منفی. در تمام مدت کودکی پدرم رو می دیدم که صبح زود از خواب بیدار میشه. مثل تمام عادات روزمره دیگه اونقدر این کار رو تکرار کرد که دیگه انجام ندادنش براش غیر ممکن شد. اما منم مثل تمام بچه ها در مقابل کاری که پدرم ازم میخواست انجام بدم مقاومت میکردم. همیشه نوعی یاغیگری در وجودم داشتم. میشه گفت یه جورایی برای خودم یه پا دزد دریاییم. پدرم هم به دلایل نامعلوم به جای اینکه هر روز سر این موضوع با هم دعوا کنه اجازه داد کاری رو که دلم میخواست انجام بدم. پس من تا هر وقت دلم میخواست میخوابیدم. کارآفرین که امروز صبح با لباس یوگا حاضر شده بود و موبایلش را در دست داشت تا در صورت نیاز یادداشت بردارد گفت چه پدر باحالی. میلیاردر گفت بله، پدر باحالی بود و حین قدم زدن در امتداد ساحل بی‌نقص دستها را به گرمی دور شانه شاگردانش انداخت. آقای رایلی ادامه داد در واقع این سخنران بود که روش 5 صبح رو به هم یاد داد. وقتی برای بار اول ملاقاتش کردم جوان بودم. تازه اولین شرکتم رو راه اندازی کرده بودم. نیاز به کسی داشتم که راهنماییم کنه، به چالشم بکشه و به عنوان یک کارآفرین، فرد موفق و راهبر رشدم بده. همه توافق داشتن که اون بهترین مربی اجرایی دنیاست. لیست انتظارش برای 3 سال بعد وقت میداد. بنابراین هر روز بهش تلفن کردم تا قبول کرد مربی من بشه. اون موقع خودش هم خیلی جوان بود، اما آموزه هاش خرد عمیقی در خودشون داشتن. نوعی قدرت ناب و اثرگذاری، نبوغ آمیز که برای سنش به حد قابل توجهی زیاد بود. هنرمند حرفش را قطع کرد و عادت سحرخیزی جواب داد. میلیاردر به هنرمند لبخند زد و برای لحظه‌ای سکوت کرد. اون تکلیفی بود که تمام تکالیف دیگه رو متحول کرد و ارتقا داد. حالا محقق‌ها از این رفتار که تمام الگوهای رفتاری و عملکردی شما رو تغییر میده با عنوان عادات کلیدی یاد میکنن. تثبیت کردن این عادات به عنوان یک مسیر عصبی عمیق نیازمند تلاش، کمی رنج و قوی ترین تعهد عمرم بود. میخوام با شما صادق باشم. طی دوره‌ای که سعی داشتم این عادت رو در خودم تثبیت کنم، روزهایی بود که به شدت عصبی می شدم. سرم مثل یک چکش بادی نبض می زد و فقط دلم می خواست بخوابم. اما وقتی عادت بیدار شدن رأس ساعت 5 رو در خودم تثبیت کردم، روزهام به طور مستمر و از جهات زیاد به لحاظ کیفی رشد کردن و اونقدر بهتر شدن که هرگز تجربه نکرده بودم. هر دو متسمع یک صدا پرسیدند آخه چطوری؟ کارآفرین با مهربانی دستی روی بازوی هنرمند گذاشت که یعنی هر دو در این تجربه با همند. اینکه حالا حکم یک تیم رو دارند و به فکر همند. هنرمند نگاهش را به نگاه کارآفرین دوخت. لبخندی متین روی صورتش نقش گرفت. میلیاردر ادامه داد در این زمانه که همه چیز به صورت تصاعدی در حال تغییره، عوامل حواس پرتی بسیار زیادن و برنامه زندگی همه پر از شلوغیه. بیدار شدن در ساعت 5 صبح و اجرای برنامه صبحگاهی که سخنران به هم یاد داد حکم پادزهر من در برابر موندن در حد متوسط
رو داشت. دیگه نیاز نبود صبحها عجله کنم. تصورش رو بکنید که همین یک فاکتور چه تأثیر مثبتی روی روز شما میذاره. اینکه صبحتون رو در آرامشی که فقط در اول صبح پیدا میشه آغاز کنید. اینکه روزتون رو با حسی قوی، متمرکز و آزاد شروع کنید. متوجه شدم که با گذشتن ساعات روز ذهنم به شکل قابل توجهی متمرکزتر شده. تمام افراد بزرگ، مثلا قهرمانان ورزشی، یک مدیر نخبه، یک معمار تحسین شده یا یک نوازنده مورد احترام ویولنسل به طریقی تونستن قابلیت تمرکز رو برای بهینه‌سازی مهارتشون برای مدت طولانی و بیوقفه حفظ کنن. این قابلیت یکی از خاص‌ترین فاکتورهاییه که اونها رو قادر میکنه چنین نتایج سطح بالایی رو در دنیا رقم بزنن. اون هم دنیایی که اغلب مردمش سطح ادراکشون رو به تنزل داره. تمرکزشون رو متلاشی کردن، عملکرد ضعیف و دستاوردهای معمولی رو قبول کردن و به حد مایوس کننده‌ای در حد متوسط زندگی میکنن. هنرمند گفت کاملا با شما موافقم. این روزها خیلی کم پیش میاد کسی رو ببینی که چند ساعت متمادی روی هنرش تمرکز بمونه. سخنران وقتی توی سمینارش آدمهای معتاد به موبایل رو زامبی سایبری لقب داد درست میگفت. من هر روز از این آدمها میبینم. انگار دیگه آدم واقعی نیستن. بیشتر شبیه ربات‌هایی هستن که چسبیدن به صفحه موبایلشون. توی لحظه حال سیر نمی‌کنن و زندگی رو نصف نیمه زندگی می‌کنن. میلیاردر گفت متوجهم. اگر برای شاخص شدن و کسب پیروزی در زمینه حرفه‌ایتون جدید، محافظت کردن خودتون از عوامل حواس پرتی دقیقاً روشیه که باید با اون کار کنید. دانشمندان علم عصب شناسی این حالت ذهنی برتر رو فاز جریان لقب دادن و این حالتیه که در اون سطح ادراکمون بالا میره. میزان دسترسیمون به ایده های ناب افزایش پیدا میکنه و مغزمون به سطح بالایی از قدرت پردازش دست پیدا میکنه. و بیدار شدن در ساعت 5 صبح فاز جریان رو به طرز زیبایی توی سیستم عصبی ما ترویج میده. در ضمن با بیدار شدن قبل از طلوع آفتاب، اون هم در حالی که اغلب اطرافیان خواب بودن، میزان خلاقیتم بالا رفت، انرژیم 2 برابر شد، بهره‌وریم 3 برابر شد و غیره. کارآفرین حرفش را قطع کرد. دارید جدی میگید؟ دیگر قادر نبود حیرتش را از اینکه تغییری ساده در حد این برنامه صبحگاهی میتواند زندگی یک فرد را به کل متحول کند مخفی نگه دارد. کاملا جدی میگم. در تمام سالهای فعالیتم در کسب و کار، صداقت یکی از اصول بنیادین من بوده. هیچ چیز مثل یک وجدان پاک و قلب آرام نمیتونه کمکتون کنه. شبها زود به خواب برید. گمونم اون بخشی از روحیه دهاتی منه. ناگهان گوشی کارآفرین زنگ خورد و پیامی فوری براش اومد. حین نگاه کردن به صفحه موبایل گفت میبخشید. به بچه‌های تیمم گفته بودم اینجا با هم تماس نگیرن. واقعا قضیه رو براشون روشن کرده بودم. اصلا متوجه نمیشم چرا باید الان مزاحمم بشن. این جمله با حروف درشت روی صفحه موبایلش ظاهر شد. از شرکت برو وگرنه میمیری. کارآفرین با گوشیش ور رفت و سهواً آن را انداخت روی شنها. خیلی زود نفسش به شماره افتاد. هنرمند که در سر
دردسر را بو کشیده بود فوراً پرسید چی شده. با دیدن خونی که به صورت دستش هجوم آورد و دستان لرزانش این بار محکمتر و با دلسوزی بیشتر تکرار کرد چی شده. میلیاردر هم به نظر نگران می آمد. حالت خوبه؟ آبی چیزی می خوای؟ من همین الان یه پیام تهدید به مرگ از سرمایه گذارهام گرفتم. اونها میخوان شرکتم رو غصب کنن. الان هم دارن سعی میکنن از شرکت خودم بیرونم کنن، چون فکر میکنن سهمم زیادی بزرگه. به هم گفتن اگر راهم رو نکشم و نرم من رو میکشن. میلیاردر بلافاصله با یک حرکت دایره‌وار عینک آفتابی را از روی چشم برداشت و توی هوا نگه داشت. چند ثانیه بعد از پشت یک درخت نخل 2 مرد با ایرفون و مسلسل ظاهر شدند و به سرعت دوچرخه سواری که دوپینگ کرده بود به طرف ساحل دویدند. مرد قد بلندتر پرسید رئیس حالتون خوبه؟ میلیاردر آرام و با اطمینان به تیم حفاظتیش جواب داد بله، اما ازتون میخوام فوراً به موضوعی رسیدگی کنید. البته اگر مشکلی برای انجامش ندارید. بعد رو به کارآفرین کرد و گفت میتونم کمکت کنم تا موضوع رو حل کنی. میلیاردر کمی زیر لب با خودش حرف زد و تعدادی کبوتر از بالای سرشان پرواز کردند. کارآفرین در حالی که صدایش هنوز می‌لرزید و دانه‌های عرق روی ناحیه پرچین از پیشانیش ظاهر شده بود جواب داد البته بله، ممنون میشم کمکم کنید. میلیاردر گفت بذارش به عهده ما. بعد مؤدبانه و در عین حال با اقتداری غیر قابل انکار با تیم حفاظتیش حرف زد. از قرار معلوم مهمان من داره توسط چند تا لاتولوت که میخوان شرکتش رو از چنگش در بیارن تهدید میشه. لطفاً ته دوش رو در بیارید که قصدشون دقیقاً چیه و بعد راه حل پیشنهادیتون رو به من بگید. بعد رو به کارآفرین کرد و گفت نگران نباش، افراد من توی کارشون بهترینن. این قضیه اسباب مشکل نمیشه. آقای رایلی جمله آخر رو با تأکیدی خاص روی تک تک کلمات گفت تا اثر قدرتمندش رو بذاره. کارآفرین که حالا به مقدار زیادی آسوده شده بود جواب داد خیلی ازتون ممنونم. هنرمند دستش را با مهربانی نگه داشت. همانطور که خورشید در آسمان باشکوه مناطق استوایی اوج می گرفت میلیاردر گفت میتونم حرفم رو ادامه بدم؟ مهمانها با تکان سر جواب مثبت دادند. خدمتکاری با لباس بی‌نقصی و عالی از داخل کلبه‌ای که کمی بالاتر از ساحل قرار داشت بیرون آمد. کلبه‌ای سبز بود با نوارهایی به رنگ سفید. خیلی زود خدمتکارها اعلاترین و خوش‌طعم‌ترین قهوه‌ای را که کارآفرین و هنرمند در تمام عمر نوشیده بودند برایشان سرو کردند. میلیاردر در حین نوشیدن قهوه گفت قهوه چنانچه هر روز صبح به مقدار متعادل مصرف بشه برای افزایش عملکرد مغز عالیه و همینطور سرشار از آنتی اکسیدانه. بنابراین روند پیری رو هم کند میکنه. بگذاریم خب کجا بودیم؟ داشتم درباره مزایای عالی حرف میزدم که بعد از پیوستن به باشگاه 5 صبحی ها و اجرای برنامه صبحگاهی که سخنران به هم آموزش داده بود به سمتم جریان پیدا کرد. اسمش اینه فرمول 20-20-20 و به من اعتماد کنید. وقتی همین مفهوم رو به تنهایی یاد بگیرید و به طور مستمر به کار ببندید بهره‌وری کامیابی عمل کرد و اثرگذاریتون به سرعت افزایش پیدا میکنه. هیچ برنامه دیگه ای رو سراغ ندارم که به اندازه این یکی به موفقیت و سلامتم کمک کرده باشه. من خیلی
کم درباره موفقیت هایی که در زندگی بهشون رسیدم حرف میزنم. همیشه لاف زدن رو یک ضعف بزرگ شخصیتی میبینم. یک شخص هر قدر قدرتمندتر باشه کمتر نیاز به اعلام کردنش داره. کارآفرین که حالا به نظر آرامتر می آمد گفت: آقای سخنران، کمی درباره موفقیت‌های شما برامون حرف زدن. هنرمند وارد بحث شد و اون طرز لباس پوشیدنتون توی سمینار کاملا موضوع رو تایید می کرد. بعد لبخندی جذاب زد و چندتایی دندان شکسته را نمایان کرد. هر روز صبح رأس ساعت 5 بیدار شدن تمرین اصلی بود که بیشتر موفقیت هام رو رقم زد. من رو قادر کرد که به متفکر اهل بصیرتی تبدیل بشم. بهم فضایی برای تأمل داد تا دنیای درونم رو به شکل عجیبی رشد بدم. انضباط حاصل از اون کمکم کرد بتونم از لحاظ فیزیکی کاملا روی فرم باشم و در نتیجه سلامتی درآمد و سبک زندگیم به شکل زیبایی پیشرفت کرد. همچنین سحرخیزی من رو به یک راهبر عالی تبدیل کرد و کمکم کرد به انسان بهتری تبدیل شم. حتی وقتی سرطان پروستات کمر به نابودی من بست، این برنامه صبحگاه هم بود که در برابر بیماری عایقم کرد. واقعا به خاطر اون بود. در درس بعدی فرمول 20-20-20 رو براتون شرح میدم تا بدونید برای کسب نتایج حیرت انگیز از لحظه‌ای که بیدار میشید دقیقاً چه کار باید بکنید. رفقا، باورتون نمیشه اطلاعاتی که قراره بهتون بدم چقدر قدرت و ارزش دارن. واقعا براتون هیجان دارم. به بهشت خوش اومدید و همینطور به اولین روز از زندگی بهتر. آن شب در موریس کارآفرین به حدی راحت خوابید که سالها تجربه نکرده بود. علی‌رغم تهدیدی که به دستش رسیده بود، دستورات مختصر میلیاردر در ترکیب با شکوه مناظر طبیعی، هوای تمیز و خالص اقیانوس و علاقه رو به رشدش به هنرمند باعث شد بسیاری از نگرانی‌هایش را رها کند و حالتی از آرامش را از نو کشف کرد که مدتها بود از یاد برده بود. اما رأس ساعت 3:33 صبح صدای ضرباتی مثل رعد روی در اتاقش شنید. ساعت را می دانست چون نگاهی انداخت به ساعت روی میز چوبی کنار تخت کلبه خوشدکوری که میزبان در اختیارش قرار داده بود. ابتدا فکر کرد شاید هنرمند باشد که به واسطه جت لگ یا بیخوابی بعد از غذای عالی و نسبتاً زیادی که با هم خورده بودند آمده تا سری بزند. بدون اینکه بپرسد کیست در را باز کرد. کسی آنجا نبود. رو به آسمان پرستاره گفت: آهای. امواج به نرمی روی ساحل نزدیک کلبه‌اش می شکستند و عطر رز، عود و چوب صندل در نسیم قابل تشخیص بود. کسی اونجاست؟ سکوت. در را با احتیاط بست. این بار چفت را انداخت. حین برگشتن به تخت خوابش که با ملحفه ای از جنس کتان مصری و انگلیسی پوشانده شده بود، 3 ضربه محکم دیگر روی در فرود آمد. بله، حالا کارآفرین هوشیارتر شده بود. بله، صدایی خشدار جواب داد: قهوه صبحگاهی رو که سفارش داده بودید آوردم خدمتتون خانم. صورت کارآفرین بار دیگر چروک افتاد. قلبش به شدت شروع کرد به تاپ تاپ زدن. عمیقاً اضطراب گرفت و گره‌هایی به بزرگی کوههای آلپ در شکمش ایجاد شدند. توی این ساعت دارن برام قهوه میارن.
به حق چیزایی نشنیده. برگشت سمت در، چفت رو باز کرد و در رو با حالتی مردد گشود. مردی 4 شانه با سری تاس، چشمی لوچ و نیشخندی به لب آنجا ایستاده بود. یک بادگیر قرمز و شلوارک جینی تا زیر زانو به تن داشت. تکه نخی آبی و باریک دور گردن انداخته بود که عکس لمینت شده ای از صورت کسی از آن آویزان بود. کارآفرین چشم ریز کرد تا بتواند در تاریکی صورت را ببیند. چهره یک مرد سال خورده تر بود. مردی خوب می شناخت. مردی که بسیار دوستش می داشت. کسی که دلش برایش به مقدار زیاد تنگ شده بود. عکس لمینت شده متعلق به پدر مرحومش بود. کارآفرین وحشت زده فریاد زد: تو کی؟ این عکس را از کجا آوردی؟ من از طرف شرکای تجاریت اومدم. ما تمام چیزهایی رو که لازمه دربارت میدونیم. همه چیز. تمام اطلاعات شخصیت رو ردگیری کردیم. تمام فایل هات رو هک کردیم. تمام سوابقت رو چک کردیم. مرد تاس بادگیر پوش دست کرد زیر کمربندش و چاقویی در آورد و گذاشت بیخ گلوی باریک و پررگ کارآفرین. حالا دیگه هیچ کس نمیتونه ازت محافظت کنه. یه تیم کامل رو مأمور کردیم که تحت نظر بگیرنت. نمیخوام بهت صدمه بزنم. البته فعلا. این بار فقط اومدم بهت اخطار بدم. یک پیغام شخصی بهت برسونم. از اون شرکت برو. سهمت رو واگذار کن و خداحافظی کن. وگرنه این چاقو فرو میره توی گلوت. اونم وقتی اصلا انتظارش رو نداری. وقتی که فکر میکنی در امانی. شاید وقتی پیش اون دوست نقاش توپلت هستی. مرد چاقو را پس کشید و برگرداند زیر کمرش. شب خوش خانم. از ملاقات با شما خوشبخت شدم. میدونم که به زودی همدیگه رو میبینیم. بعد دست دراز کرد و در را محکم بست. کارآفرین که بد جور شوکه شده بود به زانو افتاد. خدایا کمکم کن. دیگه تحملش رو ندارم. نمیخوام بمیرم. 3 ضربه دیگر روی در فرود آمد. این بار آرامتر. هی منم. لطفاً در رو باز کن. کارآفرین از صدای دری که خورد و از خواب پرید صدای ضربه ها ادامه داشت. چشمهایش را باز کرد و اطراف اتاق تاریک را نگاهی انداخت و تازه فهمید که داشته کابوس می‌دیده. از روی تخت بلند شد. روی تخته های چوب بلوط کف کلبه راه افتاد و در را باز کرد. از روی صدای آشنا فهمیده بود که هنرمند پشت در است. به هنرمند گفت: یه خواب وحشتناکی دیدم. یک مرد بیرحم اومد جلوی در کلبه‌ام. یک عکس لمینت شده به گردنش آویزون کرده بود. عکس پدرم. و تهدیدم کرد اگه شرکت رو به سرمایه گذارها واگذار نکنم چاقو رو میکنه توی گلوم. هنرمند به آرامی پرسید: الان حالت خوبه؟ خوب میشم. هنرمند برایش شرح داد. منم یک خواب عجیبی دیدم. بعدش دیگه خوابم نبرد. باعث شد به خیلی چیزها فکر کنم. به کیفیت هنرم، به عمق نظام باورهام، به احمقانه بودن بهانه‌هام، نگرش بدبینانه‌ام، پرخاشگریم، خودویرانگریم و پشت گوش اندازی‌های بی انتهایم. دارم برنامه روزانه‌ام رو تحلیل می کنم و به این فکر می کنم که تصمیم دارم باقی عمرم رو چطور بگذرونم. هی تو مطمئنی حالت خوبه؟ هنرمند تازه متوجه شد دارد زیادی درباره خودش حرف می زند و اصلا به فکر همقطار وحشت زده اش نیست. خوبم. حالا که تو اینجایی بهترم. مطمئنی؟ آره. هنرمند گفت: دلم برات تنگ شده بود. ایرادی نداره اگر بیشتر درباره خوابم برات تعریف کنم. ادامه بده. راستش بچه که بودم هر روز توی مدرسه وانمود می کردم 2 نفرم. یک غول و یک دزد دریایی.
تمام طول روز بر این باور بودم که قدرت یک غول و یاغیگری و هنجار شکنی یک دزد دریایی رو دارم. به معلم ها می گفتم که این دو شخصیتم و توی خونه هم به پدر و مادرم همین حرف رو می زدم. معلم هام به هم می خندیدن، ازم انتقاد می کردن، به هم می گفتن واقع بینتر باش، مثل باقی بچه ها رفتار کن و دست از این رویا پردازی های مسخره بردار. کارآفرین که حالا 4 زانو به حالت یوگا روی مبل نشسته بود پرسید والدینت چی می گفتن؟ باهات مهربون تر بودن؟ اونها هم مثل معلم هام به هم می گفتن تو یه غول نیستی و دزد دریایی هم که اصلا حرفش رو نزن. مدام به هم یادآوری می کردن که من به یک پسر بچه‌ام و اگر تخیلاتم رو محدود نکنم، خلاقیتم رو خفه نکنم و دست از رویا پردازی بر ندارم، تنبیه هم میکنن. خب بعدش چی شد؟ کاری رو که به هم گفته بودن انجام دادم. تسلیم شدم. نگرش بزرگترها رو قبول کردم. به جای اینکه خودم رو بزرگتر کنم، کوچکتر کردم تا پسر خوبی باشم. امیدهام، موهبتهام، قدرتهام رو خفه کردم تا همرنگ جماعت بشم. درست مثل همون کاری که اغلب مردم هر روز عمرش انجام میده. حالا متوجه میشم ما چقدر با هیپنوتیزم از استعدادهامون جا شدیم و چطور با شستشوی مغزی نبوغمون رو از دست دادیم. سخنران و میلیاردر راست میگن، بیشتر از خوابت برام بگو. شروع کردم شکل دادن خودم با سیستم جاری. تبدیل شدم به یک دنباله رو. دیگه باور نداشتم که مثل یک غول قدرتمند و مثل یک دزد دریایی ماجراجو هستم. مثل گوسفند دنبال گله راه افتادم. یکی مثل بقیه کم کم بزرگ شدم و مثل باقی مردم پولی رو خرج می کردم که در حقیقت نداشتم. چیزهایی رو می خریدم که نیازی بهشون نداشتم تا افرادی رو تحت تاثیر قرار بدم که ازشون خوشم نمیاد. چه راه فقیرانه‌ای واسه زندگی کردن. کارآفرین اعتراف کرد من هم بعضی از این رفتارها ازم سر میزنه. به لطف این سفر عجیب و مفید دارم خیلی چیزها درباره خودم یاد میگیرم. تازه دارم میفهمم چقدر سطحی نگر بودم. اینکه چقدر خودخواهم و چقدر اتفاقات خوب توی زندگیم افتاده. خیلی از مردم دنیا حتی نمیتونن نعمتهایی رو که من دارم تصور کنن. هنرمند گفت درکت میکنم. خلاصه توی خواب دیدم که یک کتاب دارم. ازدواج کرده بودم و واسه خودم خانواده داشتم. توی یک قطعه زمین بزرگ زندگی میکردم. یک ماشین خوب سوار میشدم. زندگی تقریبا خوبی داشتم. چند تا دوست واقعی داشتم. شغلی داشتم که اقساطم رو پرداخت میکرد و حقوقی داشتم که صورت حسابهام رو پوشش میداد. اما روزهای زندگیم مثل هم بودن. به جای روشن خاکستری بودن. به جای مسحور کننده خسته کننده بودن. پیرتر که شدم بچه هام رفتن سر خونه و زندگی خودشون. بدنم پیر شد و سطح انرژیم تحلیل رفت و متاسفانه همسرم توی خوابم از دنیا رفت. وقتی پیرتر شدم چشمهام ضعیفتر شدن، شنوایی کم و حافظه‌ام به شدت ضعیف شد. کارآفرین با حالتی آسیب پذیر گفت چه خواب غم انگیزی. و وقتی خیلی پیر شدم دیگه یادم نمی اومد کجا زندگی می کنم. اسمم رو یادم نمی اومد و اصلا نمی دونستم جایگاه هم توی اجتماع چیه. اما اینجا رو داشته باش. اما دوباره یادم اومد واقعا چه کسی بودم. یک غول و یک دزد دریایی. درسته؟ دقیقاً. اون خواب
باعث شد درک کنم که دیگه نمیتونم انجام کارهای عالی رو به تعویق بندازم. دیگه نمیتونم ارتقای سلامتی، شادی و اعتماد به نفس و زندگی عشقیم رو پشت گوش بندازم. کارآفرین با حالتی آرزومند پرسید واقعاً؟ بعد جلو رفت و پیشانی کارآفرین را بوسید. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.